انتخاب فیلم یا اصولا مواجه شدن با فیلمی که قرار روش کار بکنی یک شکل ثابت نداره. علتش هم اینه که بعضی موقع هست مثلا فرض کنید کارگردانی موضوعی رو داره حتی مینویسه، کار میکنه. خب این جالبه برای اینکه همونجوری که یواش یواش فکر میکنه که نقشه رو باید به کی بده، اون کارگردانی که رو این مسئله فکر داره فقط به بازیکناش فکر نمیکنه، به فیلمبردارش فکر نمیکنه، بلکه اگر موسیقی داشته باشه بنا به جنس موسیقی هر کدوم از فیلمایی که میسازه فکر میکنه که چه کسی رو انتخاب بکنه. حالا به یه شکلش اینه که سناریو نوشته میشه یا حتی در حال کار کردنه، ولی میگه من میخوام تو نقش داشته باشی، تو نظرت چیه راجع به این صحنه، چیه اون چیه. اصلا دوست داره به موسیقی مربوط نیست فیلم، ولی میگه که ما این موسیقی رو یعنی چجور موسیقی میتونیم تو این بذاریم. اصلا موسیقی در ارتباط با مردم، در ارتباط با زمان، با تاریخ، این برای من خیلی جالبه، جذابه و هنوز در سطح کاغذه و اصلا معلوم نیست که کی قراره به اصطلاح این کلید بخوره و شروع بشه. این یه شکلشه. و از قبلش من حتی به این شکل میگم که ما در ایران خیلی کم داریم که کارگردان صدای اون موسیقی هم که میخواد تصور کنه بهش نمیگم بیاد بگه دست منو بگیره بگه اینجوری بنویس، ولی بالاخره یه تصوری داشته باشه. چون در ایران، حالا من جای دیگه تجربه ندارم، ولی معمولا موسیقی آخرین چیزی است که بهش فکر میکنن یا اصلا فکر نمیکنن. فکر میکنن که بالاخره در فیلم باید یه موسیقی هم باشه. این یه نوعشی که از بعد و تولد یک داستان، یک چیزی که قراره پیش بیاد شرکت میکنی و به نظرم بسیار جذابه. یه موقع هست که فیلم اصلا ساخته میشه، یعنی فیلم گرفته شده، بعد میشینن فکر میکنن، حالا که مشورت میکنن بالاخره حالا به کی پیشنهاد بدیم. من یه ذره شاید سخت باشم چون من زیاد موسیقی فیلم به عنوان اصلا مطلقا به عنوان شغل نمیبینم. خیلی عشق می‌ورزم بهش، چون من یکی از چیزایی که از قدیم هم بهش عشق می‌ورزم سینما بوده و طبیعی است که منم انتخاب دارم. انتخابم رو خودخواهی و یا چیز نیست، بلکه وقتی میبینم کارگردان جنس موسیقی من نمیشناسه بهش توضیح میدم که جنس موسیقی من به درد این فیلم شما نمیخوره. چون من حالا اسم میارم بعضی موقع فیلمایی به من پیشنهاد شده که من یه ذره رومو کردم و خندیدم، یعنی اینکه چطور فکر کرده که مثلا من باید اینو بسازم برای که اون حتما به ایکس و ایگرگ میگفت از نظر نوع موسیقیشون مناسب داره. پس یه موقع هست مثلا فرض کنیم مثلا فیلم گبه ساخته شده و به من پیشنهاد داده شد. یه موقع هست که در حین ساختنه و اونم خیلی جذابه، یعنی من میرم سر لوکیشن ها. مثلا فیلم ملکه رو من رفتم آبادان، اونجا اون صحنه ها رو تو آبادان مثلا دیدم، یه هفته در آبادان زندگی کردم، شرایط برام جالب بود که توش باشم. باهاش هم بالاخره هی کلنجار میرفتیم. این کلنجار معمولاً بوده تو بیشتر فیلم ها به خاطر اینکه یه مقداری باید هی توضیح بدی یا مثلا بالاخره مسئله موسیقی از چیزایی نیست که خیلی روش از قبل فکر شده باشه یا آشنایی باشه باهاش. اینه که تو این مسیر آدم یه مقدار بعضی وقتا پیش میاد کلنجار. ولی واقعا تو پرانتزم بگم که من از سینما ایران خیلی چیز یاد گرفتم، یعنی یه بخشی از شیرینی زندگی و کاریم رو در سینمای ایران میبینم و کارهایی که کردم. به هر صورت یا سناریو قبلا نوشته میشه یا در حال نوشتنه یا فیلم گرفته میشه و ساخته میشه و شما رو اینا کار میکنی. هر شکلی که به من پیشنهاد میشه من خودم رو تطبیق میدم. بسیار از شکلی که اگر قرار باشه برای من یه زمان کوتاه تعیین کنن فرار میکنم و معمولا قبول نمیکنم، چون که یکی از چیزهای خیلی برای من با ارزش اینه که با اون فیلم باید زندگی کنم. من شده موسیقی فیلمی بسازم که از موضوع خود فیلم مریض شم، مثلا افسرده بشم یا مثلا یعنی میری توی اینجوری نیست که مثلا بشری پای ساز تو یا مثلا 4 تا نوت بنویسی، یعنی باید بری تو خود همون حسی که تو اون فیلم هست
و خیلی موقع دوستان کارگردان با ارتباطی که داشتیم خیلی خوب کمک کردن، بعضی هم نه هیچ کمکی نکردن و من سعی میکردم فاصله بگیرم ازشون و فیلم اون دوست رو اونجور که خودم میخوام بفهمم. البته هیچ وقت فاصله نگرفتم از نظری که فیلم دور بشم، ولی فکر میکردم که وقتی که کارگردانی میخواد اینو به من توضیح بده که از موسیقی تصوری نداره، منو از تصورم نسبت به فیلم خودش دور میکنه و من وقتی فاصله میگرفتم چیزایی در فیلم کشف کردم که بعد مجبورتون راجعش بحث کنم. گفتم نه ببین تو اینجا منظورت اینه. خب خیلی حرف عجیبی کارگردان که خودش فیلم ساخته، ولی از ساختاری که به وجود اومده میگفتم تو مگه به تماشاچی احترام نمیذاری؟ من الان تماشاچی فیلمتم، فیلمت داره اینو به من میگه، تو حالا تو یه چیز دیگه میخوای، ولی این چیزی که ساخته اینه میگه. و این کلنجارا اتفاقا خیلی جذاب و شیرینه به شرطی که با خواست دو طرف هماهنگ بشه. وقتی که به قراره به ملاقات گذاشته میشه، خب برای من یه کنجکاوی است که قرار من تو چه فضایی برم و یکی از چیزایی که هست فیلم‌های ایرانی کلاً که خیلی من البته دوست دارم، ولی در این سالهایی که گذشته کلاً من هیچ وقت نشده که فکر کنم یه چیز هیجانات خیلی خاصی رو باید برای این فیلم به کار ببرم، یک موسیقی بسازم که موسیقی خیلی پرتحرکی باشه. معمولا خیلی شاعرانه است و خیلی رمانتیکه. بیشتر موسیقیایی که تا حالا من باهاش مواجه بودم کم پیش اومده که چیزایی به من پیشنهاد بشه که مثلا تعقیب و گریز توش باشه. البته خیلی هم اونا شاید کار من نباشه. من از این چیز خوشم میاد که به جنبه شاعرانه بودن فیلم‌ها بپردازم و یواش یواش معلوم شده که کسایی سراغ من میان که فیلماشون دارای همچین مشخصه هست. البته وقتی که روی کاغذ هست، حتی وقتی که ساخته میشه تا وقتی که واقعا به فیلم برسه، خب خود شما بهتر میدونید که یک مجسمه است تا این تراشیده باشه و اینا ممکنه خیلی تغییر کنه. و معمولا تجربه‌های خوب این بوده که یه اشتراک مساعی بوده توش، یا حتی من به عنوان جاهایی که تخصصی در زمینه این کار نداشته باشم اجازه میگرفتم که نظر بدم. مثلا وقتی فیلمی به من فرستاده میشه من حتی راجع به بازیام نظر میدم. حالا که نظرم داد نمیذارم که خیلی موقع قبول میکنم، میگم این صحنه خیلی قشنگ داره، چه بازی. من بارها میشینم فیلمی که میخوام موسیقی بشنوم پاش گریه میکنم، پاش میخندم، پاش مریض میشم. یه جوری از وقتی که قبول میکنم میشه یه تیکه‌ای از تن من. بعد بهش تعصب پیدا میکنم وقتی که میبینم یه چیزیش کمه، یه چیزه تا حتی الامکان صحبت میکنیم. بالاخره کارگردانام خیلی موقع به کاری که کردن خیلی تعلق پیدا میکنن، سخت میتونن عوضش کنن. بالاخره بین آدم‌ها یه اتفاقی میفته که آدم به یه باور نسبی میرسه و بعد یواشاش شده. فیلمایی هم شده که وسطش نشده دیگه، یعنی یا از ابتدا نشده یا وسطش نشده. من ترک کردم، یعنی که کار حرفه‌ای رو بلدم، وقتی تعهدی میدم قطعا روش به هر قیمتی هستم، به شرطی که تو کار من دخالت بیجا نشه. وقتی دخالت میشه، ببخشید من با این صراحت نگم، برای که بعضی موقع چیزایی پیش اومده که فقط باید با این جملات گفت که انقدر توش ناگاهی و انقدر عدمه، به هیچ وجه جنبه مادی و اینا نداره، فقط همین جنبه برخورد یا شناخته پیش اومده که من دیدم که با تمامی که حتی درصد زیادی از کار انجام شده، حتی ضبط شده، من گفتم که من دیگه این حسی به این فیلم شما ندارم و قادر نیستم ادامه بدم. اون جنسی که با کارگردان میشه یکی شد، همون رسیدن به یک حس مشترکه. من نمیگم مثل هم بشیم، حتی تضادش هم جالبه. یعنی این که با تجربه‌ای که من دارم بعضی موقع به تضاد خیلی خیلی خاصی رسیدیم که فکر میکردیم حل شدنی نیست، ولی پافشاری یکی از دو طرف بالاخره به یک راه حلی ما رو رسونده. و برای من شخصا این بوده که فکر میکردم اگر چیزی نمیشه یا امکان پذیر نیست، براش به خاطر خواست کارگردان یا فشار کارگردان، فشاری که من میپذیرفتم، یعنی این کلنجا رو دوست دارم،
بعضی موقع اصلا به نظرم میومد که منطقی نیست این چیزی که داره به من گفته میشه، ولی انقدر روش اصرار میشد که منو به شک مینداخت. گفتم که خب پس برو ببین میشه، و میرفتم هی با خودم مرور میکردم و میدم شد. یه جمله داشت علی حاتمی من میگفت که گفتم علی نمیشه، این امکان نداره، تو نمیتونی اینو بعد از این بذاری، از نظر موسیقی بافتش درست نیست. گفت که نه حسین تو میتونی. گفتم علی میتونی چیه؟ نمیشه این اصلا. این انقدر گفت تو میتونی من عصبانی که من قهر کردم اصلا. رفتم و بالاخره اونم که آدم خیلی واگذشتی بود، از منم بزرگتر بود، ولی بعدش با یک دسته گل اومد خونم و روبوسی و شیرینی و گفتیم خب حالا مثلا میگه که خیلی خوب باشه نمیشه. بعد که خواست خداحافظی کنه گفتم که علی اون صحنه بالاخره چی شد؟ نمیشه. اون گفت حسین تو میتونی. درو بس رفت. منو گذاشت توی انفاس که یعنی چی تو میتونی. ولی خیلی به نظرم یه آرتیست بود واقعا، یعنی این چیزاش خیلی جالب بود. 2 صحنه که مونتاژ کرده بودن، چون وقتی که میشدن مونتاژ بکنن بعضی موقع خب یه درصدی از موسیقی قبلا ساخته شد روش فیلم ساختن، ولی یه جایی هم که بعداً بعد موسیقی روش ساخته میشد. خب حالا این صحنه رو گرفتن، این صحنه داره موسیقی توش اجرا میشه که این مثلا در دستگاه همایونه. صحنه بعدی نشون میده که بلافاصله چسبیده بهش و توی آواز بیات ترک خونده میشه. خب در موسیقی ایرانی و موسیقی سنتی این نه اینکه دستگاه ها به هم همیشه میتونن از طریق گوشه ها راه داشته باشن، ولی اینکه بلافاصله یه دفعه بیفته به گوش شنونده احساس بشه که یه جوری فالش شد، خارج شد از چیز و یه جوری تو ذوق میزنه، مثل که تو موسیقی بوی بدی بیاد از نظر صوتی. و این تو فیلم اگه من به یک نتیجه نمیرسم نمیشد. بعد که آدمی پافشاری کرد و من ممنونم از آن پافشاریش، باعث شد که من فکر کنم که این صحنه با این صحنه یه پل موسیقایی میخواد، یه پلی میخواد که این موسیقی وقتی میخواد تغییر ماهیت بده چجوری وارد این موسیقی بشه. و خب در فیلم و در سینما و در موسیقی فیلم دیگه مسئله این که این سنتیون نیست، اینجا مسئله زیبایی و مسئله حل شدن این صحنه تو اون صحنه است. این من خیلی فکر کردم و من یه اصطلاحا در موسیقی میگن مدولاسیون، یعنی تغییر مود موسیقی عوض بشه نسبت مثلا به این موسیقی با این موسیقی. یه پلی براش ساختم که بدون اینکه شما حس بکنی با زمان خیلی کوتاهی از این فضای موسیقی دستگاه همایونه به راحتی ترک رو میپذیرفتی. بعد که حالا منم یه ذره حالا چیز شدم و مثلا فکر کنم غرورم شکسته و حالا ولی کار کردم و خیلی هم خوشحال. وقتی که گذاشتیم رو فیلم تو استودیو بودیم یهو دیدم یه در گوشم این ریشش خورد در گوشم گفت دیدی گفتم میتونی. یعنی خیلی زیبا بود.
چشمان ترکم که در خواب خوش مستی نگارین گلشنش روی سام مشکین سایبان ابرو توی این کلنجرهایی که اتفاق میفته و زمان، یعنی یک به نظر من وقتی که شروع میشه حتی فیلم به ساختن و تمام عناصرش کنار هم گذاشته میشه، همه این عوامل باید شروع کنن یک زندگی مشترک، نه یک کار مشترک. اولین کاری که میکنی اینه که 100% خودتو باید بسپاری به فیلم. وقتی میسپاری طبیعی است که اصوات خود فیلم، حالا فرض کنه حتی صداگذاری هم هنوز نشده باشه، ولی از صدای در باز و بسته کردن در بگیری تا صدای طبیعت تو فیلم باشه، تا تون صدای آدمایی که حرف میزنن و خیلی اتفاقات، اینا باعث میشه که شما هی این صداها به ذهنت بره. بعضی فیلم ها که لوکیشن خاص داره، مثلا در یک محل خاص اتفاق، در مثلا فلان فرهنگ خاص اتفاق میفته، یه فیلم کردیه، یه فیلم بلوچیه، یه فیلم مثلا، اینا خیلی تجربه جالبی بوده و من بعضی موقع گفتم عجب تو روی داری، تو رو دارن وارد فرهنگی میکنی که متعلق به اون فرهنگ نیستی. روزایی که بهمن قبادی به من گفت من فیلم میخوام موزیک تو شما بسازی، من گفتم بابا این همه کرد هست، گفت نه اتفاقا میخوام کرد نباشه. به نظر من خیلی درسته، یعنی وقتی که کسی خودش از اون فرهنگ نباشه، چون سینما فرق میکنه، سینما نمیخواد یه موسیقی بازسازی بشه توش، بلکه یه موسیقی تصویرشو میخواد. و وقتی که چند بار دعوت کرد برای فیلم‌های مختلفش که همش هم کردی بود، من بی چون و چرا قبول کردم، ولی یه دنیای اول ناشناخته‌ای رو جلو خودم گذاشتم که خب حالا من باید وارد این فرهنگ بشم. من نمیتونم بیام همجوری یه سری نوت بنویسم، چون جنس و صدا و اصلا همین دیالوگی که دارن موسیقیش فرق داره دیگه. موسیقی دارن با گویش کردی حرف میزنن، با زبان کردی حرف میزنن و این دیگه فرق میکنه با اون که با زبان فارسی حرف میزنن. واقعا عمیقا رفتم تو موسیقی کردستان. البته موسیقی های توریستی کردستان کردی نه. من همینجوری بگم چیزی بوده برای اینکه میخواستم موسیقی فیلم لاک پشتا رو بسازم، یه چیزی بوده اقلا 200 ساعت موسیقی. البته خود بهمنم به من کمک کرد که تونستم این در واقع پیدا کنم و گوش کنم، نه اینکه برم مثلا از بازار بخرم و از فلان چیزایی که توی خود کردستان اتفاق میافتاد یا حتی میرفتن ضبط میکردن. من اینا رو گوش کردم، کل چیزی که استفاده کردم در حد یک جمله آوازی یا تحریری هست که چند ثانیه هم نمیشه. اون شد موضوع کار. پس این اصوات و این اتفاقاتی که در فیلم هست، این کمک میکنه که شما قبل از اینکه به تم برسی، به چه اصواتی، به چه رنگهایی برسی. خب البته یه تم کوچیکی رو از این موسیقی غنی اگر به دلت بشینه، خب این نیست که تو اون تم رو روی راست بیاره بذاری اونجا دیگه. اون تم
اصلا دفرمه میشه و یه چیز دیگه میشه در موسیقی فیلم، ولی غنی، یعنی اصلا دیگه دستت پره. مثلا فیلم گب برای من کار کردم، خب من البته با موسیقی قشقایی ایل قشقایی آشنا بودم، ولی اینکه بخوام خودم یه کاری بکنم نبودم. ولی دری برای من باز شد که من برم با قشقایی ها معاشرت کنم، با کار کنم و اینو گوش کنم اونو گوش کنم، اینو بگم بخون اونو بخون تا یه ایده برسم. از کجا؟ از اون جایی که وقتی که مخملباف این فیلم رو من پیشنهاد کرد و من واقعیت صادقانه وقتی این فیلم دیدم گفتم این فیلم موسیقی نمیخواد. انقدر فیلم برداری این فیلم قشنگ بود، اینقدر همه چیز زیبا بود که من فکر کردم که موسیقی یه چیز نچسب میشه باهاش. من بارها نگاه کردم، خیلی جاهای فیلم خب تصاویر طبیعی داشت، به خصوص از کوچ و یا از مثلا کوچ گله، مثلا گوسفنده و اینا. من یه دفعه که همجوری میدیدم چشمم به تصویر نبود ولی گوشم بود. دیدم من دارم که موسیقی گوش میکنم، یعنی اینکه این گله که داره راه میره حرکت میکنه چقدر صداها توشه و یکی صدای اصلیش اون صدایی است که اون چوپونی است که داره این گله رو هدایت میکنه. گفت براهو مثلا اینجوری میکرد به گوسفنده. بعد من گفتم دارا دیدا پیدا کردم. و حالا خب توی فیلم خیلی چیزایی هست، مثلا فرض کنید که من وقتی که بافتن گبه توی فیلم بود و یه صحنه بسیار زیبا داشت که این کسی که یه موقعی کوچیک‌تر بود و توی ده زندگی میکرد رفته بود شهر و برمیگشت، معلم اون ده بود، مادرش از دنیا رفته بود ولی مادرش خیلی خوب گبه میبافت. وقتی که این برگشت و صداش کرد هیچ صدایی نشنید که مادره جوابشو بده. بعد این چشماش میره به اون گندمزار و بعد از دوربین و چشمه این میره روی اون گبه که مادرش بافته رو زمین هست. بعد وقتی که این صحنه هیچ که به من دیکته نکرد چی کار کنم، بعد من فکر کردم که این فقط یه صدا میخواد توش، با صدای این شونه بافتن فرش. بعد حسش چیه؟ این داره یه فرشی رو نگاه میکنه که فرش بهانه است، این داره بوی مادرش میده و بهترین چیزی که روی این گندمزار این تصویر صدای لالایی بیاد و بافتن فرش. خب من نرفتم تو کارگاه فرش بافی صدا رو ضبط کنم بذارم، گفتم اینم باید با ساز ایجاد بشه. من تنبور رو گرفتم، به صورت سیما رو خفه کردم و صدای این شونه زدن رو با حرکت روی تنبور رو هم ضبط کردم چند بار. بعد این لالای قشقایی رم، خانم گورگین پور، خانم جهانگیری اسم خودشه که به زیبایی این خانواده این لالایی ها رو بلدن، چقدر لالایی من گوش کردم و اینو انتخاب کردم و شروع کردم کار کردن. بسیارم ساده نوشتم ولی این رنگ و این صدا رو پس از چی گرفتم؟ از تصویری که دیدم. من تصویر رو دیدم، هم فکر کردم موسیقی چجوری میتونه روش باشه، هم حتی صداش. اونجا خواستم که افکتا قطع بشه، چون افکتای لازم رو من خودم با سازا هم ایجاد کردم و به نظرم یکی از صحنه‌هایی بود که من خودم، حالا اصلا خودم همیشه دوست دارم اون رو ببینم چون که خیلی زیباست، به خصوص که یه بوی مادرم میده. یعنی این صحنه خیلی حس و خیلی عاطفی هستش.
دیر اومدی یارت گم شد. اون گبرم میخواست بافن برات بفرستشن. هرچی برگردیم در سینما، چه در ایران چه در جای دیگه، درست اگر هر اتفاقی در فیلم میفته مثل که موسیقی هم باید بدو دنبالش، یا موسیقی به طور قلوف شده‌ای بگه الان یه اتفاقی میفته، یا الان بدو مثلا نمیرسی دیر شده فلان. ممکنه توی یه فیلم کمدی جالب باشه، ولی چرا موسیقی باید لو بده همه چی رو؟ یا چرا موسیقی به عنوان یه عنصر کمک کننده از یه زاویه دیگه نباشه؟ من اتفاقا با ریتم فیلم اینجوری برخورد نمی کنم، یعنی اینکه خیلی موقعا باز متضاد استفاده می کنم، یعنی جایی که تحرک و حرکت نباشه من سعی می کنم تو موسیقی حرکت باشه، البته منطق هم داشته باشه. یا اینکه برعکس وقتی که خیلی حرکت داره موسیقی میتونه خیلی کلی، مثل که موسیقی کل این جریان رو در بر میگیره، یعنی در آغوش میگیره، ولی قصه توش حرکت داره. یه چیزی که خیلی هی گفته میشه ولی نمیگن یعنی چی، یعنی که میگن موسیقی فیلم موقع خوبی که شنیده نشه. اگه یه ذره من فکاهش کنم، مثل فیلم خوب فیلمیه که اصلا دیده نشه. یعنی اتفاقا شنیده بشه ولی جزو عناصر فیلم باشه. چرا نشه؟ پس چرا میذاریم؟ نه، ضعف فیلمه که میخواد به موسیقی تکیه کنه که موسیقی یه لعابی به فیلم بده، ولی اگر که یه چیزی باشه که با هم متولد بشه، مکمل هم باشه، خوبه. پس هر عنصری که احساس کنید توی یه صحنه کمه، زبری کمه، خشونت کمه، عاطفه کمه، حس کمه، ریت کنده، ریت تنده، اینا رو موسیقی میتونه بدون که خودشو تحمیل کنه جزئی از فیلم بشه و فیلمو کمک کنه. کلا رشته‌های هنری تو سینما خیلی هست، یه جور خودپسندی هم هست دیگه، یعنی که هر کسی ممکنه یه کاری بکنه و فکر کنه اصلا این دیگه دست نمیزنه، این خیلی عالیه اینه. البته به نظر من چیزی که خیلی تعیین کننده است خالق فیلمه. وقتی خالق بدونه چی میخواد،
همه هم با احترام باش برخورد میکنن و هم حرفش رو همه گوش میکنن و خودشون رو تطبیق میدن. اینی که به نظر من همه اینا به هم بستگی داره. البته بعضی موقع از فیلم ها واگذار میکنن، میگن نه شما اینجا موسیقی بذارین، ما کاتمون رو بر اساس ریتم موسیقی میزنیم. خب یه خیلی چیز خوبیه. البته من جدا از اون فکر نمی کنم، ولی خب موسیقی یه ذره جای بست و گسترش پیدا میکنه، یه ذره میتونه بشینه جای خودش و اونا کات میکنه. یه موقع است که مثلا میگه که اینجا نمیشد یه مثلا چند ثانیه بیشتر باشه که موسیقی یه ذره بتونه یه نفسی بکشه. مثلا میگن متاسفانه نداریم، همینو داریم و این بعد از مونتاژ انقدرش. یا بعد مثلا ممکنه که اضافه کنن یا کم کنن. یه موقعی میشه که بنبسته، یعنی هیچ جایی نداره، پس من خودم رو تطبیق میدم. یعنی اون حس همکاری باشه، همه جوری به هم دیگه خودشون تطبیق میدن که اون خوب در بیاد. صدا گذاری خیلی مهمه که یکی از چیزایی بود که خیلی بهتر شده و واقعا ضعف بزرگی داشت، مسئله صدا گذاری، موسیقی و صدا. اولا چه سنخیتی با هم داشته باشه. یادمه که سر همین دلشدگان آقای دلپاک حرف خیلی خوبی زد سر وقتی که داشتیم راجع به موسیقی اینا کار میکردیم و صدا گذاری. گفت که باید از اول یه فکری بشه که همه صداها در فیلم یه هارمونی با هم داشته باشه، حتی کوک باشن. یعنی صدای درم که بسته میشه یا به عمد شما این صدای خاصه میخوایی یا نه، رو اونم باید فکر بشه که این چه تونی داشته باشه. اونی که حرف میزنه، اونی که یعنی صدای فیلم، موسیقی فیلم فقط موسیقی نیست، موسیقی به اضافه تمام اصواتی که توش اتفاق میفته. دیدین که خیلی جاها اصلا موسیقی با همون افکت‌ها معنی خوبی میده. موسیقی فیلم یعنی مجموعه صداها، ولی وقتی که صداگذار فقط صداهای خودشو ببینه اینا با هم خوب ترکیب نمیشه. به نظر من ما تو این مرحله که من دارم صحبت می‌کنم در این مسئله پیشرفت‌های خوبی کردیم.